جون دلم رئیس. به خدا دیگه چیکار کنم؟ تابلو گرفتم دستم اومدم سر خط دنبال یکی میگردم بیاد وزیر اقتصاد بشه. دیگه بهتر از این میخواد چیکار کنم داداش؟ جون میدونم قرار بود فارکت اکونومیک استیتمنت رو صبح بخونه دیگه کریستیا فریلند. نه بابا ولش کن دیگه، ول کرده رفته. حالا اون مارک کارنی کشم به تلفناشو جواب نمیده. جون آره تا از یکی رو گیر بیارم، نگران نباش، تا از یکی رو گیر میارم. نه دومینیک گفته که اصلا نمیاد. دومینیک گفته اگه کسی رو پیدا نکردی من میام. حالا من ببینم یکی رو پیدا میکنم امروز. چی رندی؟ نه بابا رندی کوکائین ولش کن، اون خیلی تابلوه. نه نگو کوکائین زشته. دفعه پیش گفتن مجلس یارو رو انداختن بیرون، بهش نگو رندی کوکائین، زشته. ها وایسا نه ببین من الان اومدم یه جایی یکی رو فکر کنم پیدا کنم، یه رو پیدا کردم اینجا، ببینیم میتونیم وزیرش کنیم. بیا بریم. بله پدر جان شما چی کاره این؟ ما صاح میکنیم اینجا، فاضلاب میکنیم، مغنی هستیم. پدر جان ما یکی رو میخوایم بیاد هدایت اقتصاد کشور رو به عهده بگیره، حقوق و مزایای دولتی هم بهش میدیم. شما هستی یا نیستی؟ ما که سواد نداریم که. قبلی هم سواد نداشت، نگران سواد و تجربه نباش. کدام کشور؟ کدام نخست وزیر؟ کدوم کشور؟ کانادا دیگه. کانادا آقای جاستین ترودو، وزیر جاستین ترودو بشو. کانادا آبرو مثل مگنی های دیگه میره بریم کانادا وزیر اقتصاد بشیم. خجالت چه بابا، من پخ گویسو برسم برده بهتر از این که بیام کانادا وزیر اقتصاد شما بشم. برو این دقیقاً اتفاقی بود که روز دوشنبه صبح بعد از استعفای خانم کریستیا فریلند معاون نخست وزیر و وزیر اقتصاد دولت آقای ترودو اتفاق افتاد. یعنی همه دست پاچه بدو دنبال یه وزیر اقتصاد بودن که جای خانم کریستیا فریلند بذارن. اول از همه قرار بود که آقای مارک کارنی بیاد به وزیر اقتصاد بشه که مارک کارنی اصلا غیبش زد. حتی بعضی میگن که از کشور خارج شده، در این حد که در قابل دسترسی نبوده. در نتیجه اتوماتیک وقتی که معاون نخست وزیر استعفا میده و نمیتونه کاراشو انجام بده، دامینیک لابلان باید چیز میکردش، جایگزین اون میشد. اونم ظاهرا گفته بود که من نمیشم، اگر کسی رو پیدا نکردیم به من خبر کنید. در نتیجه نفر بعدی رندی بود که رندی هم یه فاجعه به بار اومد که گفتن که این یه خودش رو به عنوان یک آدم بومی کانادا جا زد و وام دولتی گرفته و بعد نمیدونم اگه ویدیوش رو دیده باشین یادتون هست بعد گفتن که تو محلی که این آدرس شرکتش بوده دو تا اتوبوس کوکائین پیدا شده که توی مجلس بهش گفتن کوکائین رندی، که رئیس مجلس اخراج کرد اون نماینده رو که بهش گفته بود کوکائین رندی. خلاصه یک کثافتکاری شده بود در حقیقت. خلاصه هیچ کدوم از اینا رو نتونستن پیدا کنن که مجبور شدن تا بعد از ظهر که قرار بود اون فال اکونومیک استیتمنت رو بخونن یا همون گزارش مالی پاییز سال 2024 رو بخونن، بالاخره دامینیک لابلان رو پیداش کردن، به زور مجبورش کردن که بیاد و قسم بخوره به عنوان در حقیقت وزیر اقتصاد و این گزارش مالی رو با چندین ساعت تأخیر بخونه. The finance minister resigned the day she was to present the fall budget, which was going to contain a massive deficit overrun. The job then went automatically to the industry minister, who immediately resigned, like on the spot, which then went down the line, and the next person in order was the famous two Randys. And they're not available to do the job either. We're now less than 2 hours away from the fall economic update. Why won't the Prime Minister have the courage to come in here, present it himself, and put it for a confidence vote tonight? I'd like to remind all members, as I did during statements today, for members to be careful not to refer to other sitting members by their names, but to use their titles or to use their writing names. حالا چی شد که خانم کریستیا فریلند استعفا داد؟ بریم ببینیم چی شد. خب
خب من مهرام ارجنگی هستم، ریال استیت بروکر از شرکت ریمکس و مورگیج ایجنت از شرکت آلتیمیت مورگیج و فایننس سولوشن در خدمتتون هستم با مکس ماندی 20 چندم، خودم یادم رفت، 23 میشه؟ بله، با مکس ماندی 23 دسامبر 2024، 25 هم نه 2024. موضوع اولمون اینه که خانم کریستیا فریلند دامت افاضاتو چطور شد که استعفا داد. یعنی قبل از اینکه به این موضوع رو بررسی کنیم ببینیم چطور شد که این خانم استعفا داد، من واقعا از ته دل متاسف شدم. یعنی که از سوژه های ناب برنامه های مکس مانده استعفا داد رفت. یعنی ما سال دیگه واقعا نصف برنامه‌مون بیخود خواهد شد. به هر صورت ایشون روز جمعه قبل اون دوشنبه‌ای که استعفا داد که دوشنبه هفته پیش باشه، روز جمعه قبلش در یک زوم میتینگ با آقای ترودو بود. ایشون همونجوری که خاطرتون هست کلا جارو به دست و اینا پشت سر آقای ترودو همه این کثافتکاری رو جمع جور می‌کرد دیگه. این میرفت این ور اون ور میگفت ما یه تیکه هستیم، ما ساپورت میکنیم، ما یه گروهیم و آقای ترودو رو ما خیلی قبول داریم و رای بهش میدیم و ساپورت ما رو داره و اینا. هر جا خرابکاری شد ایشون رفت اونجا سینه رو سپر کرد، گفت من هستم. یکی از مسائلی که اختلاف بین خانم کریستیا فریلند و آقای ترودو پیش اومد، یکیش میگن مسئله بودجه است. مسئله بدهی دولته که قرار بود 40 بیلیون دلار باشه، ولی آقای ترودو با این خرجایی که کرد، من جمله این GST که تخفیف داد برای تعطیلات و اون 250 دلار چکی که قراره واسهتون بفرسته، که حواستون باشه اون این پول امام زمانه، پول با برکته، پولیست که زمینه رشد جامعه است، پول حلال و پاکه. مراقب باشیم اولا اینو با پول دیگه ای که خرابش نکنیم دیگه. خراب نشه، خراب شد دیگه اثر نداره. خراب نشه، خراب شد دیگه اثر نداره. اینا همه موجب شد که دوباره بدهی دولت بالا بره. خانم کریستیا فریلند با آقای ترودو دعواش شد که آقا جان این پولایی که داری پخش میکنی در حقیقت تو میخوای رأی بیاری، هم اینو میدونن دیگه، آبروی حیثیت ما رو نبر بذار جلو. ولی ظاهرا به توافق نرسیدن و روز دوشنبه‌ای که قرار بود خانم کریستیا فریلند بیاد اون فال اکونومیک استیتمنت رو بخونه، یه نامه‌ای گذاشت تو سوشال میدیاش که با آقای ترودو گفتش که شما با این سیاست بازیایی که داری میکنی در حقیقت political gimmicks بهش میگه توی نامه. گیمیک یعنی شعبده و تردستی که مثلا برای بچه ها انجام میدن، گول میزنن. این حرکات آقای ترودو رو بهش گفتش که اینا پالیتیکال گیمیکه، یعنی اینا شعبده و تردستی های سیاسیه دیگه. ببین چه افتضاحی شده که خانم کریستیا فریلند هم اینو فهمید. در نتیجه خانم کریستیا فریلند با آقای ترودو به توافق نرسیدن سر این موضوع. سر یه موضوع دیگه هم هستش که میگن در مقابل ترامپ هم دیگه به توافق نرسیدن و روز جمعه توی زوم میتینگ آقای ترودو به خانم فریلند میگه که من هفته بعد میخوام شما رو از وزارت اقتصاد وردارم و جابجاتون کنم و احتمالاً آقای مارک کارنی رو به جای این خانم بذاره. این خانم هم دیگه کلی بهش برخورده دیگه، میگه آقا من تا حال این پشت سر شما هی جارو میکردم، حالا که دیگه رسید به آخرش دیگه 2-3 ماه بیشتر از این دولت عمر این دولت نمونده، منو میخوای عوض کنی من بشم بده. اینه که قبل از اینکه ایشون رو به قول انگلیسی یا کانادایی یا بندازن زیر اتوبوس، خودش کناره‌گیری کرد و از کابینه آقای ترودو کنار رفت. یه نفر دیگه هم که همون روز دوباره اعلام کرد آقای شان فریزر بود. شان فریزر وزیر مهاجرت قبلی بود که خودش گند زد تو مهاجرت، بعدش کردنش وزیر مسکن، بعد اومد گفت مشکلات مسکن ما به خاطر اینه که ما ویزای زیاد دادیم به دانشجوهای ویزای دانشجویی زیاد دادیم به مردم، آدم زیاد آوردیم. خودش تمام این ویزا رو داده بود، بعد اومد وزیر مسکن شد گفت آقا این مشکلات مسکن ما به خاطر اینه. خلاصه ایشون هم اعلام کرد که دیگه در انتخابات دوره بعدی شرکت نخواهد کرد و عضو کابینه نخواهد شد. 2 وزیر دیگه هم قبلا گفته بودن نمیخوان چیز کنن. در نتیجه روز جمعه آقای ترودو تصمیم گرفت که این کابینت رو شافل کنه که 8 وزیر جدید به کابینه اضافه کرد. به هر صورت اون وزیرایی که قرار بود خرابکاری کنن، گند بزنن، مملکت رو به نابودی بکشن، اینا مأموریت دارن که ایران را به نابودی ببرن. خب میبرن دیگه.
کاراشون رو کردن، وظیفه‌شون رو انجام دادن، حالا دونه دونه دارن در حقیقت استعفا میدن و میرن. اگر دوست دارین خونه‌تون رو بفروشین، خونه بخرین، اجاره بدین یا اجاره کنین یا وام مسکن بگیرین و میخواین با من صحبت کنین، شماره تلفن من این بالا هست 416 880 6834 یا میتونین برین تو وبسایت www.meetmax.ca سر ساعتی که خودتون دوست دارین و فرصت دارین میتونین به صورت آنلاین یا به صورت حضوری 1 ساعت مشاوره رایگان داشته باشیم با من. خب میریم سر موضوع دوم. موضوع دوم اینه که بعد از این زلزله‌ای که در کابینه آقای ترودو پیش اومد، دیگه همه شروع کردن سر و صدا کردن، دیگه تمام احزاب حتی حزب NDP آقای جگمیت سینگ هم اومد گفتش که آقا این دولت دیگه فاتحش خونده است، باید بره. Chrystia Freeland resigns. The deputy PM announced her departure from cabinet just hours before she was set to present the government's fiscal update. As shocking as it was, opposition leaders quickly found their voices. Mr. Trudeau's government is over. He must acknowledge that. Justin Trudeau has lost control, and yet he clings to power. Today I'm calling on Justin Trudeau to resign. He has to go. حزب محافظه‌کار که از خیلی وقت داره میگه باید بره. حزب کبکا هم که در حقیقت رهبرش اومد گفتش که این دولت باید بره. آقای جگمیت سینگ هم اومد گفت این دولت باید بره، ولی همه اینها زیر سر آقای جگمیت سینگ. آقای جگمیت سینگ فوریه 2025 10 سالش تموم میشه که در حقیقت 2.2 میلیون میتونه پنشن یا بازنشستگی بگیره. اینه که این دولت ها هر جور شده تا فوریه میخواد کشش بده تا این پنشنش رو بگیره، بعد این دولت رو سرنگون کنه، چون ائتلافی که با آقای ترودو دارن اینا رأی در حقیقت بیشتر از 50% تو مجلس دارن، ولی آقای جگمیت سینگ اگه رأیش رو پس بگیره دولت آقای ترودو سقوط میکنه در حقیقت و انتخابات زود هنگام برگزار میشه. آقای جگمیت سینگ اومد در چندین مصاحبه تلویزیونی هر چقدر خبرنگارا اینو زدن که آقا جان من تو مگه نمیگی آقای ترودو باید بره، خب چرا رأی چیز بهش میدی، چرا رأی عدم اعتماد بهش نمیدی، هی پیچوند. حالا ببینیم یه چند تا نمونهشو ببینیم. هر کجا رفت هی گفت آقای ترودو باید بره. خبرنگار پرسید ازش که خب پس چرا رأی اعتماد نمیدی، ایشون بازم پیچوند. You said, in fact, that he has to go. He's already said he's not going to do that. And he's shown that very clearly over this last few weeks, or the last few days. So how do you explain to Canadians that while you say you want him out, that he's not good for Canada, but you won't act on that and commit to a vote of non-confidence? Well, everything's on the table, we've said. But it's been clear, given that we've got the threats of tariffs from Trump, that puts a lot of workers in Canada saying, will I lose my job? We know that people are having a really hard time buying groceries, just the basic essentials. Sure. And we got people that are saying, I can't find a home, my bills are up. Given all of that, we've got a prime minister that's more focused on fighting his own party than fighting for Canadians. It's clear that he's got to go. Right. But you're the one who can make that happen. So why not commit to a vote that would see an election in this country? Well, I've said that everything's on the table. So all options are on the table. What I'm focused on right now is saying he's got to go. We'll see what happens in the next couple of weeks. You know, you're talking about Canadians being concerned about affordability, but the most recent polls show that most of them want an election. So if you have the power to make that happen for Canadians, and you're acting in the best interest of Canadians, isn't that what they actually want? Well, there's going to be an election this year, 2025 sure, or next year. Sure, but October is the scheduled date. That's a long way off. It could happen any time in 2025. We're in a minority government, so we'll keep all options open. But let's be clear, there's going to be an election in 2025. Absolutely guaranteed there will be an election. And people will have a tough choice to make. And I just wanted to say to folks out there who are worried about Pierre Poilievre and the Conservatives, worried about the cuts, worried that he's going to cut their childcare, their pensions, healthcare, make things way more expensive. For those folks, I want to invite you. We have shown that when we come together, when we organize, when we fight, we can win. So I want to invite people to join us, the NDP. You know, you've talked about the Conservatives and what they can do, but they are 20 points ahead. You and the Liberals are sitting further back from that. So wouldn't it say to me that what Canadians want is a chance to elect a new government? And you can make that happen. Listen, Peter Julian told CBC News that this could happen in the spring. But why wait? What are you waiting for? Well, I'm not going to speculate on when it's going to happen. What I am committing to is that in this election, I want folks to know they have a real choice. Even though I know it's a big mountain to climb. An election before they can There make a choice. will be an election. There's going to be an election in 2025. You said on Monday
that the Prime Minister should resign. Today, I'm calling on Justin Trudeau to resign. He has to go. You are calling for Justin Trudeau's resignation, and yet you are not willing to vote non-confidence. Why not declare no confidence in the Liberal government? We have Justin Trudeau who's more focused on fighting his own party than fighting for people. So it became very clear to me he can no longer continue that role. He's got to resign. You said on Monday, and again, these are your words, not mine, that Justin Trudeau and the Liberals are focused only on themselves and not on Canadians. Justin Trudeau and the Liberals are focused on themselves. They're fighting themselves instead of fighting for Canadians. And yet you are the one who holds the power to actually put this to Canadians, but you are single-handedly keeping the Liberal government in power. Why is your support for them still on the table? Well, right now, there is no vote that would trigger an election. But what I'm saying is Justin Trudeau has shown to Canadians who are saying, I'm having a hard time with my life. I'm barely getting by. He's more focused on himself. He's more focused on fighting his own party than fighting for Canadians. Throughout the whole year, you had the opportunity to put this to Canadians. So are you not focused on yourself too here? We've been using our power to get things done for people. And if we were not there, nothing would have happened. Every single thing that the government did to make life better for people were things that we pushed for. همونجوری که من چند هفته پیش گفته بودم، گفتم آقا بریم یه پیج گوفاندمی برای ایشون تشکیل بدیم، یه 2.2 میلیون نفری 50 سنت یه دلار اینا بندازیم توش، یه 2 میلیون نفر که بشیم این پنشن این آقا در میاد ول میکنه میره. این یه مملکتی رو به بازی گرفته این آقا. تو حیثیت یه مجلسی رو به بازی گرفتی. به هر صورت همین حرف منو آقای پالیف هفته پیش زد، یعنی رهبر حزب محافظه‌کار اومد گفتش که دقیقاً همین کارو بکنیم، یک پیج گوفاندمی درست کنیم که ایشون رو بتونیم از توی در حقیقت ائتلاف با آقای ترودو برداریم. در ویدیو قبلی اگه خاطرتون باشه 2 تا ویدیو قبلی گفته بودیم که میریم مکزیک، که گزارش از مکزیک براتون تهیه کنیم ببینیم طرف‌ها اونجا چه تأثیری گذاشته، ولی ماشاءالله اینقدر اخبار کانادا زیاد هست که دیگه نرسیدیم درست حسابی به مکزیک برسیم. فقط میتونم یه فیلم و یه عکس کوچیک بهتون نشون بدم ببینیم مکزیک چه خبره. یعنی خدایی هر جا رو نگاه میکنی یه پلیس با مسلسل اینجوری وایساده، امنیت برقرار. دیگه خودتون حساب کنین چه خبره. یه نفرم پیدا نکردیم انگلیسی حرف بزنه ما بپرسیم آقا ترامپ تعرفه‌اش به شما چه تأثیری داره. هیچ. اما موضوع سوم این که طبق معمول اتفاقاتی که توی شهر میفته، این دفعه یه دونه اسپا یا در حقیقت از این کلینیکای زیبایی و اینا رو توی مارکام هدف قرار دادن، رفتن با چکش به این گندگی، یعنی بهش میگن اسلج همر، قوی ترین چکشی که یه چیزی خورد میکنه. 2-3 نفر رفتن اونجا، 4 نفر اکچولی زدن شیشه هاشو شکوندن و رفتن تو و دزدی کردن که با هم دیگه فیلمشو میبینیم. 4 people including 3 youths are in custody tonight and police continue their search for 3 additional suspects after a series of armed robberies in Toronto and Markham, one of which was caught on camera. Hello, I'm calling 911 right now. York Regional Police released video footage from the early morning hours of November 23rd showing 3 armed suspects breaking into a spa using a sledgehammer in the Birchmount Road and 14th Avenue area in Markham. Surveillance video shows the suspects searching through the rooms and going through the drawers at the front desk. Police say before fleeing the scene, the suspect stole a vehicle and some cash. About an hour earlier, around 3:20 a.m., police confirmed that the same armed suspects had robbed another spa near Dufferin Street and Wilson Avenue in Toronto. In both robberies, police say the suspects arrived in a stolen white Acura, which was located on November 28th. 3 suspects were arrested at the scene for possession of the stolen vehicle. خب این قسمت هم دیدیم. هفته آینده دوشنبه 30 دسامبر روز آخر ساله که میخوایم یه خلاصه از مکس ماندی‌های سال گذشته رو با هم دیگه بچسبونیم رو هم دیگه بهتون بدیم. برنامه جالبی خواهد شد. میریم تا سال آینده، در حقیقت دوشنبه اول سال 2025. همتون رو به خدا میسپارم. سال نو مبارک. کریسمس برای اونایی که کریسمس رو در حقیقت جشن میگیرن مبارک باشه. خدا نگهدار.